أعوذ بالله من الشيطان الرجيم اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرجه. السلام عليكم. دي ngati مباحث علمية شركت بس في خيل ممنون كي ngati هدف بديو إن دي مباحث علمية سبب شوك إن شاء الله ngati جامعة پو اتحاد شاید بي لہذا یریک ہرسا جگہ پخشوں کھانی دی ویڈیو پو نظر یوتسوک بندہ حقیری مطالب قبلی کن نرسے چونکہ نز بار حاضر سے پا ینتنگا آغا خمینی فقبی کتاب البیع عنوک مدن ولایت فقی مسئلہ پو مچود پا یا علی الظاہر میون لا لوک حچیس نان لا مخصوصا ممکن ان ینتی دوران عنوک غلط بیان بس من سکزیس دی مدعا پو اثبات با نز مدن کتاب البیع عنوک آغا خمینی فقه پوز روایت نیسی که استدلال بزیوتسوک خطبه شقشقیه آخری قطعه پو ودونا 33 نمبر خطبه کا کی دی ذریعه که آغاز ثابت بسیوتسوک نزد برداشت مبست آغاز ثابت بسیوتسوک چیزی ره ولایت فقیه معنوی قیمت شلمت که کلا نتوغز این و کو افتتو عنزا لواغی ده سنچون بین مدبی سنچو نتوغز این زیره دیو مدن کتاب یاد بین دیو لیارز جواب متن ما یارز کسل مولنوک ممکن این عالم برجست از اشتباه معنا با خطبه نهج البلاغه لفظ ولایت نه دنیاست نمید ولایت حکومت مید بلکه دنیا کم زره اون سید حالا دنیا کو کم بکنات حکومت مراد لین زره دیو حقیقتی که یارز متن کتاب به که بس بی اشکال چکین چوک غنا مربوط مید پده یارز توست آغی فیقبوز دیانگتن سغیز گاه ولایتی مفاهیم مچود پا ولایتی دی واسوک پو تلبسون کنی والی پو شان لا مقام قبول چه تسم سے خطر احساس شانا خود کلی فیقبوز دی کا تقسیم بس تقسیم پو علم منطق حسابی کا قاطع شرکت این تقسیم بانا قسیم نیست که اثر نه حکم یا مشترک میلوشا لہذا کسل مولدین متن پزرد ولا یلزم من ذلك ان تكون رتبتهم كرتبة الانبیاء ولایت اعتباری سوری فقها کن لثابت یود زربنا کنتز یا ولایت دک زرنا والی پی مقام گل نمکر و حال اینکه نتی جامعه مشکل بودیانو سو من اونا روایات صریحه معصوم نتعلق کنون کره آیات سقط تفسیر تامدیش محبوب این سنا لہذا خود آغاز تقسیم بسه خلافا اصطلاح معنا نیزیود خلافت تگوینیک و خلافت تشریعی خلافت تشریعی پول مثال تنید پیغمبر از امیر المؤمنین خلیفه مسلمین جعل باز دیو خب دو منصب الهی این و اعتباری گیود یعنی دو ودونا او انتخاب فلان و فلان فلان سقیفی کا انتخاب شاید بودو دیا بنی سعیده به سقیفه بنی سعیده که دم سے میونش جعل بس کن جاعل پو الگ چانا مجعول نیست که الگ چارگوز دی مثال نیست که چی آغاستان نام نینتا دی جواب پتون زیدیو ماتنگ مدوگزه انتس دی متضادد دی مثال نیست که چی تن زیارز دی جواب تن چین من و حال اینکی دیان یاران وارد چاماین چوک دو وارد ایرسی که سون ستون ادیو حال باز یارز نیسی رسی آغاز مجتهدی لغاید کنی ولایت پو قیمت متضربی میننا دی نقطه کنره ریاست ظاهریه سوری این ہے ایماز دول اهمیت نه اعتماد تانچمین مگر اینکی احقاق حق باید بمیننا مید پا احقاق حق میننا اهمیت کا تو تانس دو اشی بانا دو مقدس سون سمین چونکه گا چیش یا ذاتن کوئی میلاک پو وقت کی من نا
یک امر چی اجرا با مقدمه واقع چانه میلاک بزیل مقدمه یا چاد کما مر علم اصول یا نقده میلاک گاما ذیل مقدمه پیانوچین یوم چیک نگیم بو داره دی ولایت سوری پو اجرای حق میننا مقدمه گینسوک البته مقدمه پو دقتی که مقدمات بعیده چچین چیه ولایت سوری پو مقدمه این مقدمه وجودیه تشکیل حکومت پو مقدمه موجوده اجرای عدالت این شان دیوی نسبت مقدمات بعیدین چچین چچس پو ما دقیق بنا مقدمات بعیدین چچین ها چچین این بو آقا خمینی کوریدی تحقیقاتی حسابی که امور واقعیه تکمیل نفوس نقشه یاد امور اعتباریه مطلقه نقشه مید پس یارز زرد اگر مراد پو خلافت مطلق این تمام معصوم گامی بے قیمت سونزر ندی اشکال بنی که گر چد عبارت دیگه چد دیز دیا نه حل بس نہیں دنگا صرف جو حکایت بید حالا یارز زرد آقا خمینی فی اقبوز ولایت سوریه کی طاغوت لا خان پول مزرین ندو خلاف ظاهرین چونکه آقا خمینی فی اقبوز ولایت سوریه کی فقها کن کی طاغوت منن کری نظریانو کری علمی حسابی کم طاغوت من کانون لا یوت بی منصب پیان بی خصوصی بحث بید یو تخصصا دی بحث پیان خارج ده چانا پس یاری دی بحث بودیو دو ودونه استشهاد باز دی تنتیس خود بیانه کنسه والله الله احب الی من امراتکم دیو کنتی که سلطنت شل باباسی کلاولا قیمت منموید دو در مزر سلطنت بو چی هشی بازر بنا حضرت زر سلطنت بو احقاق حق مقدمه این منه خود حکومت بو احقاق حق مقدمه قریب این ولایت اعتباری بودن دی مقدمه بعیده این دو چونکی ولایت نه حکومت الگ این خود من کتاب مقاسی و آقای خمینی کنه دیو روشن چچد پس نتی بحثی مدرک بگو نجوگا نز زرینید آقای کتاب خلاف زست چانه انتز اعتراف بارگوشین ولایت فقیه کی سوری این قیمت معنوی مید چیک و دیو طول ولایت ایمیان یود نیز و دیو جزئی این ایمی ولایت نسبت لسوم و دیو عموم فقها یجبی دی روشن بس جامعه چونکه بحث بینتز کینس بینتز ورنر گلا چچین و فایده جامعه مینه نهج البلاغه انو بیاد کنی دی خودبان آغاز استشهاد با کنسنگ از برحازز لحاظا دجا نتی اعیون و نزبه هست وارد چطن خواه صحیح شده کنیز نزون زنزز یارز خمینی کتاب پستانه نه خمینی ولایت پیک حمله بینو نزز بله صحیح نه خمینی کتاب پستانه نه حمله بانه دفاع بانه تک تک اینتو چانه کلن یارز نز استنباط بزر خان چه دو یاران غلط فهمی ده یاران دی کل توز نز آغی عباراتون زره چانه حضور حاضر و ظالم رغز می بچه دینیست که علت این چی فریز اده سقیفی که چوسیده که سیدی که آخری امیر المومنین لمیونیز اده انوان بی که بیعت بزده ادولا چینزسنا قیمت مید و ایلا غدیر لچه قیمت مید پلی هازا دیو دجاق ده شبه اعیون چی سنکسل موزده اعیون چیزیز یارز ولایت فقیه اگر کتو کھیلا چوز انزر ندو امام کلامی یونسدو و امام ولایت پیچه خطره چید زیر بننگات جواب تانز دو کتو روشن چوک سمنا هم نهج البلاغه مدن خطبه شخص قیان نکتوس پیغمبر از جعل بس کنپو این محل منها محل القطب من الروحازر تعبیر بسیود سقیفه پونیز اول دوم سومی کنده تانز کنپولا دولا افتاتو عنزتین زریود خود متین دیادو و این سرسی قرینه اتارک نکنه معاویه حجت تمام بازر بی خود بین کسل مولد انه بایعنی القوم الذي بایعوا ابا بکر و عمر سوامسون اویا دو زرد ده دیانوگان نتال توز ده حضرت زرد کنتز میونیز بیعت باز کنپو دیو چین زسنارگ نا یعنی نا
دیان کنتا قیمت میں مثلا ابابا کنا عمر لا علامه بايعوا بهم شانا ngati mas'ala di kaleb ویارس دیانو زردو اگر دی امر اعتباری مردم از جعل بسن خب مردم از جعل بانه دیا مشکلات پیونده نتزس شورا یعنی بحث بسنه عقلی دلیل کنسزس ولایت مطلقه اسمت شرط انزره داره ده شرط عقلی کن ینتر رفعیت چیه بس خود رزرین میونیز یعنی انتخاب بس میونیز انتخاب بنا ولایت الهی مسون دی تضادون ینتی کلام بیان میون مرگوشین اگر کا تو یارز درون ولایت فقی دی قانون پو بهترین جواب این بعض اعتقادات شبهه خب نظر شبهه ذات چه از اسنارگ نه اگر کا تو نتزر بعد المعصوم ولایت مطلقه غیر معصوم الهبچین کا تو زرنا بحث اعتقادی گاما صغروی سجین اهل سنت لا معصوم پیغمبر کنه سان پس له بنین مرکز زیدیون لا امام زین العابدین کا سان پس له بنین مرکز کوان ولایت مطلقه کوی امام قائل بکنون لا فتحون لا عبدالله افتح یعنی امام صادق نے سان سے افتح التسون عبدالله افتح کوی ضرورت ما صادق نے التق غیر معصوم الهبچین چانا ینتا دی لگن جنجال بحثوں سے این دی شبہان گامی جواب تامو ینتی ذمہ داری ان لہذا امام لہذا آغا خمینی رحمت اللہ علیہ آغا سستانی رحمت اللہ علیہ زرنا چھاڑیا پھیق بز کسل مولد کی کھری دی کتاب پیانوک وادی ادلہ ولایت فقی گاما خدشہ یوت اجماع ان گاما زرنا ولا بد للمثبت من دفع جمیع الشبہات جزء شبہہ یمکن گاما جواب تام ذمہ داریو ینتن انسون مثبتینون و انا له ذلك آغا سستانی زرد اگر küçük قدرت جدی شبهاتون گاما جواب تامات بی انشاءالله دیون هتس احیای و اتحاد جامعی من بحث علمی بو بس این و یاره شرکت بس بی خیلی ممنون نه سفر یانو گیاد دیر گم نه انشاءالله هتل لغس نه مفصل دی مدن کتاب آقا خمینی که هتس مناظره مباحثه یا مباحثه علمی هتن دوستانی بارین جغچه وديو سبب چه جامعه اتحادی و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.